چرا بعضیا بی دلیل خمیازه میکشن؟ نه خستن نه خوابشون میاد. اینجا مغزشون داره یه پیامی میده. این پیام اینه: عضلات فک و صورت تو یه سری بخارها جمع شده و این بخارها ایجاد گرفتگی کردن. حالا بدن سعی میکنه به خاطر اینکه از دست این گرفتگی یا راحت شه، به وسیله خمیازه این بخارها رو از بدنت دفع کنه. حالا دلیل این بخارها چیه؟ اولیش ضعف معده است، دومی غلبه سردی و تری یا همون غلبه بلغم، سوم کاهش حرارت غریزی بدنه، یعنی اینکه بدنت اون حرارتی که باید داشته باشه رو نداره، و چهارم انسداد و گرفتگی عروق ریز. حالا درمان چیه؟ درمانش خیلی ساده است. اول اینکه تو این ویدیو رو لایک می‌کنی، بعد زیر این ویدیو می‌نویسی خمیازه، من دستور کاربردی و بسیار مؤثر رو برات میفرستم.